درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. در خدمتتون هستم امروز با پارت دوم از این کار بسیار زیبا، کاور کوسن، که میتونید به عنوان شال مبل و تختی هم از اون استفاده کنید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. لینک پارت اول رو براتون توی دیسکریپشن میگذارم تا راحت بتونید اون رو پیدا کنید. ممنون میشم که لایک و سابسکرایب کانال رو هم فراموش نکنید. خب من رج رو به انتها رسوندم دوستان. یه نکته رو بگم، من توی رج که داشتم میگفتم این 3 تا پایه بلند رو که بافتیم بعدش باید 3 تا زنجیر یک پایه بلند، 3 زنجیره. این قسمت 3 تا زنجیره میخوره، اینو دقت کنید. بقیه جاها 2 تا زنجیره، ولی این وسط 3 زنجیره این وره، 3 زنجیره این وره. رج رو که به انتها رسوندیم طبق الگو بافت رو پیش رفتیم. 7 پای بلند ها رو بافتیم، 5 زنجیره، 5 پای بلند نیمه یک خوشه، 3 زنجیره توی فضا، 1 پای بلند، 3 زنجیره، 1 پای بلند، 3 زنجیره، 5 پای بلند نیمه یک خوشه، 5 زنجیره و 7 تا پایه بلند. حالا در ادامه بافت این شروع رج، در واقع رج 14 رو ما داریم الان بافت میزنیم. 1 2 زنجیره میزنم، 1 پایه رها میشه، بعدیش 1 پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعدی 1 پایه بلند. باید 3 تا فضا داشته باشیم. خب پایه بلند سوم رو که بافتم میام توی فضا هم 1 پایه بلند روی پایه، 1 پایه بلند. به این صورت 3 فضا و 3 پایه بلند. حالا اینجا 1 2 3 زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رو رها میکنم توی فضای بعدی، 1 پایه کوتاه روی پایه بلند، 1 پایه کوتاه در فضای بعدی، 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره، 2 تا پایه رها میشه، پایه بعدی 1 پایه بلند در فضا، 1 پایه بلند روی پایه، 1 پایه بلند و شد. پس 3 تا پایه بلند بافتم، 2 زنجیره میزنم روی پایه، 1 پایه بلند به قرینه تکرار، 2 زنجیره روی پایه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه رها و 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. 2 پایه بلند هم توی فضای بعدی میبافیم، 5 تا زنجیره میزنیم و الگوی گوشه رو تکرارش میکنیم. با 5 تا پایه بلند نیمه یک خوشه، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند و تکرار. حالا مهم این قسمت هست. ببینید دوستان، شروع پترن جدیده. 3 تا فضا، 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 پایه کوتاه در واقع، 3 زنجیره، 3 پایه بلند و 3 تا فضا که 2 زنجیره هست و به همین روش این الگو رو تکرارش میکنیم. خب دوستان، من رج رو به انتها رسوندم همینطور که میبینید و در پایان رج بعد از اینکه بست زدم با 2 تا بست دیگه کار رو جلو رسوندم و 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 4 تا پایه بلند دیگه، 2 پایه بلند تو فضا، این 7 تایی ها رو در واقع 5 تا زنجیره و اومدم دوباره شروع کردم به بافت یک در واقع خوشه دیگه. اومدم رو پایه بلند 5 تا پایه بلند بافتم، 3 زنجیره، پایه بلند بعدی 5 پایه بلند، 5 زنجیره و 7 تایی ها. 7 تایی ها رو که بافتیم دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، 1 پایه رها میشه، پایه بعد 1 پایه بلند، 1 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه بلند. دوباره باید این قسمت ما 3 تا فضا داشته باشیم روی پایه بعد، 1 پایه بلند به این صورت و در ادامه 3 تا پایه بلند می بافم. 1
یکیشو که بافتم، 2 و 3. حالا میام اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. این 2 تا پایه رو رها میکنم. تو فضای بعدی یک پایه کوتاه، روی این 3 تا هم هر کدوم یک کوتاه میبافم. 1 2 و 3. در فضای بعدی هم یک پایه کوتاه، یعنی من اینجا 5 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. از پایه بعد 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و روی پایه 3 پایه بلند هم اینجا بافتم. 2 زنجیره میزنم و حالا باید این قسمت ستایی ها رو، این 3 تا فضایی رو که اینجا دارم تکرارش کنم. روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه رها. از پایه بعد شروع به بافت اون 7 تا پایه بلند میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 1 2 3 4 5 6 7. عذر میخوام. 5 تا زنجیره میزنم و میام این قسمت دوباره 5 تا پایه بلند، 3 زنجیره، 5 تا پایه بلند. الگو رو تکرار میکنم. همینجوری داشتم بر خودم زنجیره میزدم. خب به این صورت ببینید این قسمت بافت رو اینجا 7 تایی‌ها، 3 تا فضا، 3 پایه بلند، 5 زنجیره، 2 پایه رها، 5 پایه کوتاه، 5 زنجیره، 2 پایه رها، 3 پایه بلند، 3 فضا، 7 پایه بلند رو بافتیم و به همین صورت این الگو باید تکرار بشه. خب من رج رو به پایان رسوندم، بست زدم و طبق الگو با 2 تا بست جلو رفتم. 7 تا پایه بلند ها رو بافتم. 5 زنجیره، روی همون 5 زنجیره رج قبل دوباره 5 تا پایه بلند رج قبل 5 تا پایه بلند بافتم و 3 زنجیره، 5 تا پایه بلند، 5 زنجیره، 7 تا پایه بلند رو بافتم و 3 تا فضا، 3 پایه بلند که بینشون 2 تا زنجیره فاصله هست رو بافتم و 3 فضا رو در واقع تشکیل دادم. حالا باید 3 تا پایه بلند ببافم. 1 2 و 3. این الگویی است که داره تکرار میشه. خب به این صورت و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، توی فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. به این صورت 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میرسم به این 5 تا پایه کوتاهی که دارم. پایه کوتاه اول رو رها میکنم و 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. در واقع پایه کوتاه اول و پایه کوتاه آخر رها میشه، ازشون میگذریم و در ادامه 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. توی فضا 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 و 2. روی پایه اول 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، در واقع تکرار سمت قبل هست. توی فضا 2 پایه بلند و 2 زنجیره، روی پایه 1 پایه بلند. حالا اون 3 تا فضا رو تشکیل میدیم. اینجا 2 زنجیره، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند و در واقع اون 7 رو اینجا کامل میکنیم. 2
3 4 5 2 تا تو فضا 6 و 7 و 5 تا زنجیره میایم روی این 5 تا پایه بلند میبافیم. خب به این صورت اینجا رو دقت کنید، 7 تا پایه بلند، 3 تا فضا، 3 پایه بلند، 3 پایه بلند، اینجا یک فضا ایجاد شد، یه 3 فضای اینجا داریم، یه یک فضا اینجا، 5 زنجیره، پایه کوتاه اول و آخر رها، 3 پایه کوتاه، 5 زنجیره، 2 پایه بلند توی این فضا، یک پایه بلند هم روی این پایه که میشه 3 تا درست برابر با این قسمت و 3 پایه بلند اینجا، 3 فضا هم اینجا، 7 تا پایه بلند و به همین صورت الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان رج رو من به انتها رسوندم. برای شروع رج 17 با 2 تا بست کار رو آوردم جلوتر، 7 تا پای بلند هام رو بافتم، 5 تا زنجیره اومدم اینجا رو درست مثل چیزی که اینجاها میبافتیم با 5 تا پای بلند نیمه اون رو تبدیل به یک خوشه کردم. حالا ما توی رج‌های قبلی اینجا می اومدیم 3 تا زنجیره میزدیم و این پای بلند 3 زنجیره پای بلند، بعد اینجا هم 3 تا زنجیره میزنیم، ولی توی این رج اینجا رو ما 5 تا زنجیره میزنیم. خوشه رو که بافتیم 5 زنجیره یک پای بلند، 3 زنجیره یک پای بلند، دوباره اینجا 5 تا زنجیره میزنیم و خوشه بعدی رو میبافیم، 5 زنجیره 7 تا پای بلند رو بافتیم. این قسمت هم 3 تا فضا رو به همون صورتی که میبافتیم. حالا برای ادامه بافتم باید 3 تا پای بلند باشه. این یک پای بلند توی فضا، یک پای بلند روی پایه بعد، یک پایه بلند، یعنی همون 3 تا پایه بلند رو هم بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم، پایه بعدی رو رها میکنم، در واقع این 2 تا پایه رها میشه، میام توی فضای بعدی یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، پایه سومش یک پایه بلند میبافم به این صورت و میام توی فضا 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 1 2 3 زنجیره میزنم. به پایه کوتاه ها که رسیدم، پایه کوتاه اول و آخر رها میشه، روی پایه کوتاه وسط بافت میزنم، میام یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. این کوتاه بعدی رو هم که رها کردم و در فضا میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 روی پایه اول یک پایه بلند بافتم به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم، پایه ها رها، در فضا یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم و 2 تا پایه رو رها میکنم، پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. در فضا یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، درست مثل چیزی که اینجا بافتیم و 2 زنجیره میزنم، 1 2 روی پایه یک پایه بلند میبافم. اون 3 تا فضا رو تکرار میکنیم، 2 زنجیره، پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، از پایه بعد 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 در فضا 2 تا، 6 و 7 به این صورت 7 تا پایه بلند اینجا بافتم. شکل بافت رو ببینید. این گوشه هم که اونجا که توضیح دادم یه بار دیگه اینجا بگم. ببینید خوشه ها رو به این صورت میبافیم، 5 تا زنجیره همینجا میزنیم،
خوشه اول رو بهتون نشون بدم. اون 5 تا زنجیره رو میخوام بگم. پای بلند نیمه 1 2 3 4 و 5 همه رو یکی میکنم، یک زنجیره میبندمش. ما توی رجع قبل اینجا میرسیدیم 3 زنجیره میزدیم، ولی حالا اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و در فضای بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم و باز هم 1 2 3 4 5 زنجیره و میام خوشه بعد رو شکل میدم. پس اینجاها باید 5 تا زنجیره بافته بشه. خب این قسمت به این صورت 7 رو بافتیم، 3 تا فضا، 3 پایه بلند. اینجا باید 2 تا فضا داشته باشیم و به همین صورت الگو رو تکرار میکنیم. خب من رج رو به اتمام رسوندم. همینطور که میبینید یه حالت عنکبوتی شکل خیلی خوشگلی هم اینجا داریم و در پایان رج بست زدم. برای شروع رج جدید با 2 تا بست جلو اومدم و 7 تا پایه بلندم رو اینجا بافتم و 5 تا زنجیره زدم. حالا در ادامه بافتمون متفاوت هست، به این صورت که میام روی خوشه یک پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این فضای 5 زنجیره‌ای رو رها میکنم، میام توی فضای 3 زنجیره‌ای پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و در ادامه فضای 5 زنجیره رو رها میکنم، میام روی خوشه یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. بافت 7 تایی رو اینجا ادامه میدم. توی فضا 2 پایه بلند میبافم، روی پایه ها ادامه میدم. 3 4 5 6 و 7. ببینید گوشه بافتمون به این صورت در میاد و ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم و الگو رو تکرار میکنم. 3 تا فضا میبافم، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند و پایه 2 زنجیره پایه بعدی به همون صورت. 3 فضا که بافتم طبق الگو 3 پایه بلند، 1 داخل فضا یک پایه بلند می بافم، 2 و روی خود پایه هم یک پایه بلند. به این ترتیب 3 تا پایه بلندم رو هم اینجا کامل کردم و 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها، بعدی یک پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند می بافم به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی هم 2 پایه بلند می بافم، 1 و 2، روی اولین پایه یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره. این پایه ها رها میشه، میام فضای بعدی یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند. الگو به قرینه تکرار میشه. 3 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، روی پایه سوم یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند، روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره. حالا میخوام اون ستایی ها رو، 3 فضایی رو که تکرار میکردیم روی هر قسمت رو ببافیم. پس
روی پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، اولین پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند. در واقع 7 تایی ها رو کامل میکنیم. پس شد 1 2 3 4 5 6 و 7. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام روی خوشه یک پایه بلند میبافم. درست مثل چیزی که اینجا بافته شد رو باید تکرارش کنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، در فضای 3 زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 5 زنجیره، روی خوشه بعدی هم یک پایه بلند میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، 2 3 4 5 و میام این قسمت 7 تایی ها رو کامل میکنم. دوستان به این صورت من 7 تایی ها رو کامل کردم. 3 تا فضا هم که بافتم و ادامه بافت همون صورت که گفته شد. گوشه بافت رو ببینید به چه شکل در اومد و این هم که روی بافتمون. ببینید اینجا 7 تایی ها، 3 تا فضا، 3 پایه. حالا ببینید چند تا پایه بلند داریم. دسته 3 تایی 1 2 3 4 5 6 تا دسته 3 تایی پایه بلند داریم که بینشون 3 تا زنجیره فاصله هست. این قسمت که 3 تا فضا داریم بینشون 2 تا زنجیره فاصله هستش و به همین صورت الگو رو کامل میکنیم. خب بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم، برای شروع رج جدید که رج 19 هم هست، این 7 تایی ها رو با 2 تا بست اومدم جلوتر و 7 پایه بلند ها رو بافتم و در ادامه بافتم حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و فضای زنجیره رها میشه. روی پایه بلند یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام روی 5 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم. 1 2 3 4 و 5 و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و با یک زنجیره میبندم و یک خوشه بافتم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. روی پایه بلند تکی که اینجا دارم یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره. میام این قسمت این 7 تایی ها رو کامل میکنم. تو فضا 2 تا پایه بلند میبافم، 5 تا پایه و 3 فضا 3 پایه بلند رو کاملش میکنم. 3 4 5. بافت رو به این صورت ادامه دادم. 3 فضا برام درست شد و 3 تا پایه بلند ها رو بافتم. حالا اینجا 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام پایه ها رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، روی پایه ها هر کدوم یک کوتاه، 1 2 و 3 یک پایه کوتاه هم در فضای بعد می بافم و اینجا من 5 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه. در فضای بعدی 3 پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. 4 زنجیره میزنم، پایه ها رو رها میکنم. در فضای بعدی یک کوتاه 5 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. 1
2 3 4 و 5. به این صورت. توی فضای بعدی هم یک کوتاه بافتم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. 2 تا پایه رها میشه. یک پایه بلند. فضای بعد یک پایه بلند. حالا دیگه به قرینه تکرار داره میشه. یک پایه بلند. 3 پایه بلند اینجا بافتم. 2 زنجیره میزنم. روی پایه بعد یک پایه بلند. 2 زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند. 2 زنجیره. یک پایه رها. بعدی یک پایه بلند. در واقع 7 تایی‌ها رو اینجا کاملش میکنم و دیگه از این به بعد تکرار بافت از اول رج هست. در فضا 2 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند. یک پایه بلند. 5 زنجیره. این قسمت 5 تا پایه بلند نیمه. یک خوشه. 5 زنجیره. یک پایه بلند. 5 زنجیره و این قسمت رو تکرار میکنم. ببینید میشه شکل بافتمون. این که شکل گوشه بافتمون هست. به این صورت 3 فضا دارم. 3 پایه بلند اینجا دارم. 5 تا پایه کوتاه اینجاها. 4 تا زنجیره فاصله من دادم و یکی در میون اون رو تکرار کردم. به همین صورت دور تا دور کار رو تکرار میکنیم. بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم، در واقع ما الگوی بافت یعنی پترن کارمون به پایان رسیده و میخوایم حاشیه بافت رو بریم. من بست آخر رو زدم، دیگه احتیاجی نیستش که با بست بیایید جلوتر. شما میتونید این رج رو یا پایه بلند ببافید یا میتونید پایه کوتاه ببافید. من با پایه بلند میرم. پس 3 زنجیره میزنم و روی پایه هام هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا برسم به فضای زنجیره‌ای. به این صورت همونطور که گفتم میتونید با پایه کوتاه برید. خب به فضای زنجیره‌ای که رسیدم میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. شما میتونید 5 تا پایه بلند ببافید دیگه دل بخواه. و روی پایه بلندم یک پایه بلند. فضای بعدی 4 پایه بلند. یعنی اگه با 5 تا بافتید تو فضا دیگه همه این فضاهایی رو که میگم همون با 5 تا برید. اگر با 4 تا بافتید که با 4 تا. و در ادامه میام روی خوشه. حالا روی خوشه هم 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4. اینجا 5 تا میبافم. گوشه بافتمون هست. و 5. میام توی فضای بعدی 4 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 و 4. و در ادامه روی پایه بلند یک پایه بلند. در فضا 4 پایه بلند. 1 2 3 و 4. به این صورت. و ادامه میدم روی پایه بلند ها هر کدوم یک پایه بلند میبافم. روی این 7 هر کدوم یک پایه بلند. 3 4 5 6 و 7. حالا میرسم به فضای زنجیره‌ای. تو فضای 2 زنجیره‌ای میتونید یک پایه بلند ببافید یا 2 پایه بلند. من با یک پایه بلند، ولی میتونید 2 تا پایه بلند هم ببافید. روی پایه ها یک پایه بلند. در فضا
یک پایه بلند روی پایه یک پایه بلند. این فضاها فضای 2 زنجیره‌ای هست به این صورت و روی 3 تا پایه بلند هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند میبافم و میرسم به فضای 4 زنجیره‌ای. در فضای 4 زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی 5 تا پایه کوتاهی که دارم هم به همین صورت 1 2 ادامه میدم 3 4 و 5. در فضای 4 زنجیره‌ای 3 پایه بلند و به همین ترتیب 2 و 3 عذر میخوام به همین صورت ادامه میدم. روی پایه بلند تا هر کدوم یک پایه بلند، در این فضای 4 زنجیره‌ای 3 پایه بلند، روی پایه کوتاه ها یک پایه بلند، در فضای 4 زنجیره‌ای 3 پایه بلند 3 پایه بلند. اینجا اگه یه دونه بافتید یک پایه بلند و به همین صورت توی این فضاها هم به همین شکل 4 پایه بلند روی پایه یک پایه بلند 4 پایه بلند. روی خوشه چون گوشه کار هست من 5 تا پایه بلند بافتم 4 پایه بلند یک پایه بلند 4 پایه بلند و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم. در آخر رج بست زدم به سومین زنجیره شروع رجم. برای شروع رج 21 با 3 تا بست دیگه کار رو میبرم جلو. به این صورت 1 2 و 3 تا بست زدم رفتم جلو. حالا در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. همینجا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 به این صورت 1 2 3 پایه رها. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند. 1 2 3 1 2 3 پایه رها. روی پایه چهارم یک پایه کوتاه 3 زنجیره همونجا 3 تا پایه بلند. این الگو تکرار میشه تا روی خوشه برسیم. 2 و 3 به این صورت 1 2 3 پایه رها. روی پایه بعد یک پایه کوتاه و 1 2 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند میبافیم. به این صورت حالا این قسمت دیگه من به گوشه میرسم. روی پایه بلند 5 تا پایه بلندی که روی این قسمت داشتم اینجا حالا میام 1 2 پایه رها. روی این 5 تایا 2 تا پایه رها. بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند. 1 2 و 3. حالا 2 تا پایه 5 تا پایه داشتیم تو گوشه دیگه. 2 تا پایه بعد رها میشه. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3 و الگو تکرار میشه. 1 2 3 پایه رها. بعدی یک پایه کوتاه 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند. 1 2
و 3. 1 2 3 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه کوتاه. ببینید این شکل بافتمون هست و اون رو تکرارش میکنم. رسیدیم دوباره توی قسمت گوشه که 5 تا پایه بلند هست، به این صورت 2 تا پایه رها میشه، الگو پیاده میشه و بعد 2 تا پایه رها میشه. به این شکل دور تا دور بافتمون رو تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 3 تا پایه واسمون باقی میمونه که این 3 تا رو رها میکنیم. میایم همون ابتدای بافتمون 1 پایه بست میزنیم. حالا با 1 بست من میام روی زنجیره بعدی به این صورت برای رج 22 و رج پایانی بافتمون. و در ادامه توی همین فضای زنجیره‌ای حالا 1 پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. دوباره همونجا تو همون فضا 1 پایه کوتاه میبافم. 2 زنجیره، پایه ها رها میشه، میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه میبافم. 2 زنجیره میزنم، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره برای فاصله، فضای زنجیره بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره و فضای بعدی گوشه بافتمون هست. 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره میزنم، میام قسمت بعدی تکرارش میکنم. فضای زنجیره‌ای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره برای فاصله. به همین صورت دوستان الگوی بافت همین هست که دور تا دور اون رو تکرارش میکنیم. توی ببینید گوشه بافت هم به همین صورت بافته شده. به این شکل این الگو رو تا پایان رج ادامه میدیم و بافت رو به انتها میرسونیم. خب دوستان من کار رو به پایان رسوندم. یه نکته ای رو هم بگم، این قسمت وقتی میخواید بست آخر رو بزنید قلاب رو از پشت وارد میکنید و بست رو به پشت میزنید که نختون پشت بافت بیفته و کار تمیزتری داشته باشید و به این صورت کار بسیار زیبا و نفسگیرمون رو به اتمام میرسونیم. فوق العاده جذاب و چشم نواز هستش این کار زیبا. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.